بسم الله الرحمن الرحیم. در این ویدیو ما درباره پری پروسسورز میخوانیم که درس اول چپتر هفتم می باشد. تا هنوز ما در کد خود فقط میخواندیم که یا انکلود کنیم و یا هم دیفاین کنیم، ولی نمیفهمیدیم که برای چی. در این ویدیو ما میفهمیم که چرا ما این کار را میکنیم. پس میخوانیم که پریپروسسور در زبان سی از همه اولتر بالا در خط اول دوم سوم از همه کودهای ما بالا اونجا نوشته می شود تا از همه اول همین خوانده شود و بعداً برای پروگرام ما چیزی مشکل پیش نبیاید. نقطه اول بود. نقطه دوم این است که قبل از اینکه ما وارد کامپایلر شویم باید آنقدر کد از اول خوانده شود و اکزیکیوشن بعداً که شروع می شود همه آن چیزهایی را که ما یا دیفاین کرده می باشیم در نظر بگیرد و یا انکلود کرده باشیم از دیگه لایبرری ها و یا از دیگه جاها، هیدر فایل ها. پس آن را از اول انکلود کرده باشه و یا هم که خود گرفته باشد و شروع به کامپایلیشن کند که آنها مثلا تاسک ها و یا کارهای مختلف را انجام می دهد، مثلا ماکرو اکسپنشن و یا هم فایل انکلوژن و همچنان کندیشنل کامپایلیشن که یکی از مشهورترین آنها هش انکلود می باشد که ما در بسیاری از کودهای خود از آن استفاده می کنیم. و دوم آن هش دیفاین می باشد که ما خود ما یک چیز را و یا یک دیگه از طرف خود یک بلاک از کد را و یا یک خطی از کد را و یا یک وریبل را و یا یک قیمت را دیفاین می کردیم. مثلا ما خوانده بودیم که دیفاین کرده بودیم پای و یا هم قیمت پای را. و همچنان ما دیگه پریپروسسور داریم که برای کندیشنل کامپایلیشن استفاده می شود. میریم هر یک آنها را به وضاحت میخوانیم. اول میبینیم که همین مقصد پریپروسسورها در زبان سی چی میباشد. مقصد که facilitate code reusability. اول این که کد ما را ریوزیبل میسازد. دوم این که conditional compilation. به این معنی که ما می توانیم از خود یک کندیشن بسازیم تا یک چیز را در آن انکلود کنیم و یا هم اکسکلود کنیم. انکلود به این معنی که ما بخواهیم از قبل یک چیز را معرفی کرده بتوانیم و تا به آخر پروگرام ما اگر ما از آن استفاده کنیم پس قیمت آن فیکس می باشد. و همچنان ما مثلا اگر فانکشن آنجا استفاده کرده باشیم پس فانکشن ما هر بار ما می توانیم آن را کال کنیم. language extension که ما وقتی یک پریپروسسور استفاده می کنیم این یک اکستنشن زبان می باشد. وقتی ما نیاز به دیگه کارها که ما آن را باید انجام بدیم در پروگرام خود ما مجبور می باشیم از این اکستنشن ها استفاده کنیم تا ما بتوانیم کد خود را یک ادیشنل فیچر بدیم و یا هم چیزهایی که در خود زبان نمی باشد آن را از بیرون ما انکلود کنیم. commonly used preprocessors in C. خب ما این را گفتیم که کدام ها بسیار مشهور می باشد. یکی هش انکلود می باشد، یکی هش دیفاین می باشد و همچنان یکی اف دیفاین و اف not defined directories می باشد که these directories are essential for conditional compilation. خب این به خاطر کندیشن می باشد. allowing specific code block to be included or excluded based on defined condition, enhancing code flexibility. خب این هم در بسیاری از جاها همراه ما بسیار کمک می کند. ما خواندیم هش انکلود که یکی از پری پروسسور می باشد.
that is used to include the content of a file in the source code of a program. کار این چی می باشد که include می کند مورد نیاز سورس کودی که ما در پروگرام خود نوشته کردیم. This allows the programmer to use external files که پروگرامر را و یا هم در آن کود که ما در آن پروگرام که ما کود را نوشته میکنیم سهولت میدهد برای ما تا ما از بیرونی فایل ها استفاده کنیم. ما نمیتوانیم در کود خود همه آن کارها را که باید آن یک عده از پروگرام ما انجام بدهد باید ما بگیریم آن را از سر نوشته کنیم کلیگی را و یا هم وقت خود را بالای آن ضایع کنیم. پس زبان سی و یا هم دیگر زبان ها برای ما بسیار یک فسیلیتی می دهد تا ما آن را دایرکت بگیریم انکلود کنیم و یا هم امپورت کنیم و یا هم در دیگر زبان ها با اسم های دیگر چیز یاد می شود که توسط آن ما می توانیم اکسترنال فایل را یا هم هیدر فایل و یا هم که دیکلریشن ها را و همچنان فانکشن ها و وریبل ها را ما اینکلود کرده می توانیم in their program در پروگرام خود. The hash include directory is essential for modularization. خب این بسیار ضروری می باشد برای این که ما برای مدولریزیشن و یا هم تقسیم بندی و یا هم گفته می توانیم کوچک کردن کد خود and making it more organized and maintainable که تا ما آن را و یا کودهای خود را منظم بسازیم و maintainable بسازیم. By using the hash include directive the programmer can easily reuse code across multiple files. پس وقتی این را ما استفاده کردیم در پروگرام خود ما می توانیم توسط همین ملتیپل فایل را و یا هم فایل های بیشتر را ما توسط همین کمان استفاده کرده می توانیم. مثلا ما استفاده کرده بودیم از هیدر stdio هیدر فایل و یا هم دیگر لایبرری ها improving code reusability and reducing duplication. خب improve میکنه کود ریوزیبیلیتی ما را و همچنان دوپلیکیشن را. پس میریم به بادی. یکی از دایرکتیو ما داریم define که ما همچنان این را کار کردیم. Directive NC is used to define a micro. خب ما قبلا هم از آن استفاده کرده بودیم. define چی میکند که ما از طرف خود یک سیمبل باشد، یک اسم باشد، یک ایدنتیفایر باشد، یک کانستنت باشد و یا هم یک اکسپریشن باشه. اکسپریشن به این معنی که ما میتوانیم یک فانکشن و غیره را دیفاین کنیم تا آن قیمت فیکس می شود و یا هم ما از آن بار بار در کد خود استفاده کرده بتوانیم. This allows the programmer to create their own symbolic name of value. خب این را ما خواندیم به خاطر readability easier to maintain. خب defined directory is very commonly used for defining constants. خب بسیار ضروری می باشد و یا هم بسیار زیاد استفاده می شود وقتی ما یک کانستنت را دیفاین می کنیم such as mathematical values, array sizes or other fixed values that are used. مانند mathematical قیمت های ریاضیکی، سایز اری و یا هم بعضی از دیگر قیمت های فیکس ما در پروگرام خود نیاز داریم از آن استفاده کنیم که این هم می تواند و یا هم بسیار امپروو می کند efficiency پروگرام ما را by replacing literal values with symbolic names که یک سیمبولیک اسم برای آنها ما از قبل میدیم و بعدا آن را ما با این در پروگرام خود استفاده میکنیم. میریم به بادی. همچنان ما داریم if defined and if not defined. خب کار اینها چی می باشد که این یک کندیشنل مانند یک کندیشن کار می کند. می بیند اگر یک بلاک از کد دیفاین شده بود پس مطابق همان
پیش می رود. در کد ما می بینیم the if defined directory checks whether the macro is defined and includes the code if the macro is defined. می بیند اگر define شده بود در مایکرو در بالا، پس چک میکنه فقط اگر بود درست، اگر نه هیچ چیز. و if not defined چی میکند؟ میبیند اگر define نشده بود، پس آن بلاک از کدی که در آن نوشته میشود یا بعد از آن نوشته میشود یا در آن define شده میباشد، آن را چی میکند؟ define میکند، نوشته میکند و یا هم include میکند. These directories are commonly used to create platform-independent code, allowing different code blocks to be compiled based on the presence or absence of certain macros. در عموم این دوتا چی کار میکند که یک پلتفرم independent code میسازد. میبیند و یا هم اجازه میدهد به آن بلاک از کد تا کمپایل شود در صورت موجود بودن و موجود نبودن آن در ماکروز. خب they are also useful for debugging as a specific code segments can be included or excluded based on the defined macros. خب این همراه ما در وقت دیبگینگ همچنان کار میکنه. دیبگینگ به این معنی که ما میتوانیم یک مشکل خود را و یا یک ایرر خود را توسط این پیدا کنیم، اخذ کنیم و با آن یک جواب بدیم در وقت کمپایلیشن. پریگما دایرکتیو در سی پروسسور چی میکند؟ that provide a way to pass information to the compiler. یک راه می باشد و یا یک طریقه می باشد که ما می توانیم بعضی از معلومات را به کمپایلر انتقال بدیم. It can be used for various purposes such as enabling specific compiler features, controlling optimization setting, or issuing warning and errors. خب این کارها را انجام می دهد که کمپایلر فیچر، controlling optimization setting همچنان که و همچنان و وارنینگ ها، البته وارنینگ بعضی از مشکلات در کد و یا هم در خود کمپایلر و همچنان error. This directive is often used to optimize the behavior of compiler and to optimize the code for specific platform or environment. خب این دایرکتیو در بسیاری اوقات منظم می سازد چی را؟ کمپایلر و یا هم اپتیمایز میکند کد ما را در وقت چی؟ در وقت یک specific پلتفرم و یک environment. پس این بود درس امروزی ما. تا بعد، خدا نگهدار.